غار مثل این که یه مجسمه شیر تراش خورده ای هست، میکنه عین ستون هستش. ورودی مطلق به دنیای باستان خوش آمدید. اینجا 1,000,000 خفاش اینجا در حال ترددن. درود دوستان، دازور علی هستم از پیج آموزش فوق حرفه‌ای دازینگ. مبحث امروز همونطور که مشاهده میکنید مناطق صخره‌ای باستانی. مناطق صخره‌ای باستانی هم دالونا شامل حالشون میشن، هم غارهای بسیار بزرگی که الان روبرو هست، اینا هم جز این آیتم هستن. با ما باشید دوستان. همراهان گلم، همونطور که مشاهده میکنید درون غار مثل این که یه مجسمه شیر تراش خورده ای هست. حالا نه اینکه ما بگیم 100%، ولی همونطور که مشاهده میکنید پیداست. میریم برای آنتن زدن حرفه‌ای و نقطه زنی بسیار دقیق. با ما باشید چون پارت های صخره‌ای دنیایی از تمدن توشون خوابیده و باید بسیار بسیار دقت کنید. همراهان گلم، به مرکز مکان باستانی رسیدیم. همونطور که مشاهده میکنید عین ستون هستش. ورودی، یه ورودی سمت راست، یه ورودی سمت چپ. اینا رو حالا ما ریز کار رو شروع میکنیم به آنتن زدن و ردیابی کردن دوستان. هر دو مسیر، هم چپ هم راست. تا بعد ما چون این غار ناشناخته است و برای اولین بار اومدیم، بعد ورود پیدا کنیم به سمت راست بریم داخل که دیگه انشالله تمام آموزش ها رو نقطه بدیم. با ما باشید همراهان. یه ورودی ما برمیگردیم کل غار رو اسکن میکنیم چون غار بسیار باستانی هستش با دخمه های عجیب و تاقچه ها و دخمه های عجیب و غریب و اتاقک های کوچک و بزرگ. ولی یه چیزی که خیلی مهم هستش، اگه دقت کنید یه ورودی سمت راست تو کنجه که احتیاج هست. حالا نمیدونم چقدر سینه خیز باد بریم داخل. اگه دقت کرده باشین بسیار درش هم تقریبا میشه به صورت 4 دست و پا یا سینه خیز ازش رفت. حالا ما نمیدونیم اون دنیای پشتش چه خبره. اینو با ما همراه باشید تا ما شروع کنیم کل نقطه زنی و ردیابی تو غار را ادامه. چه دیواره، چه کف، چه دیواره های عمودی، چه تاقچه و جاچراغ های پهسوز و مکانها که هر آن احتمالا چیزی درشون قایم شده باشه. پس با ما باشید عزیزان. همراهان گلم، ببینید مناطق بسته مثل غار سرعت کنش و واکنش دستگاه چه جنس باشه چه جنس نباشه سریع اتفاق میفته. یعنی برگشت آنتن خیلی سریع داریم، اگه جنس هم باشه فوق العاده سریع میگیره. ما الان خوراک گذاری کردیم، بحثم آموزش هستش، ما طلا و نقره اینجا تست میکنیم. الان دوستان داشته باشید ما 4 جهت اصلی ها دوباره اینجا شروع میکنیم به زدن چون دیواره ها نزدیکه. ببین دوستان، برگشت نسبتا سریع داشتیم، دوباره یکی هم روی این صخره ها. حالا شما بگید چه دستگاهی وجود داره که بخواین این حجم صخره و پشتش و دیوارش رو تو 5 ثانیه نه 10 ثانیه بزنین؟ اینو جواب بدین دوستان خواهشن. چه دستگاهی چنین قدرتی ها داره؟ برمیگردیم سمت شمال غرب، دوباره یه دستگاه و این اتاقک ها رو هم پاشون ها که دوستان اینا در جریان باشیم. وقتی ما داریم پای کارمون رو میگیریم تا ارتفاع مثلا بالای سرتون این دخمه کوچیکی که میبینید، ورودی کوچیک، تا اونجا رو میگیره. این هم جهت اطلاع نقطه کلیدی هستش. یعنی اگر ما داریم الان این پای اینجا رو میزنیم، اگر جنس نقره‌ای حتی اونجا هم باشه رد اونم میزنیم که الان با دلیل و رو کار توضیح میدم خدمتتون. دوستان اینم داشته باشید. یعنی کنش و واکنش دستگاه تو مراکز بسته، مناطق بسته. ورودی هم که میبینید اونجا. الان ما یه اتاقچه، تقریبا یک اتاقچه که نمیشه گفت، یه هلالی شکل بغل اینجا ورودی داریم که هر آن احتمال هست یکی بگی اینجا مثلا پلمپ هستش. ما الان رو نقره تست میکنیم که مطمئن باشیم اینجا چه خبره. ببین دوستان، این پلمپی نیست و اگر پلمپی باشه
نقره درونش وجود نداره. الان ما با از خوراک طلا هم استفاده میکنیم طی مراحل بعدی. دوستان یکی هم سمت تقریبا جنوب میزنیم، یکی هم سمت جنوب شرقی. خب یکی هم رو به طرف دهنه غار، همینطور که مشاهده میکنید رو به دهنه غار ما یه دستگاه میزنیم. ولی دوستان در جریان باشن، خوراک ما نقره بود. بازم جهت آموزش ببینید دوستان، دقیقاً شستاتون روی کار سوار میشه، خوراک به نزدیکترین جای محل اتصال آنتن و پایه، یه سنس کوچیک و ورودی غار. ببین دوستان سرعت هر دو دست باید یکسان باشه، دست چپ و دست راست باید کنششون چه حین گرفتن و چه حین باز شدن که نشون میده جنسی نیست، حین گرفتن که نشون میده بالاخره اشیاء باستانی است، باید هماهنگ باشه. یعنی سرعت بین دو تا آنتن حین رفت یا حین برگشت باید دقیق باشه و اگه دقیق نباشه شما مطمئن باشید به صورت 100% اشتباه دارید کار میکنید و رو تراز اصلی و بدنتون ریلکس نیست، رو تراز اصلی هم قرار ندارید. دوستان با ما باشید دوستان، چون ما میخوایم با اجازهتون این ورودی بسیار بسیار تاریک الان اگه زوم هم کنیم دوستان خیلی بهتر نشون داده میشه. یعنی من الان از اینجا تا بخوام برم تا دهنه غار، ببین حالا چه حجمیشم باید سینه خیز بری دوستان، این حجمم باید سینه خیز بری. ما چون تو این مکانیم هم مجبوریم از طلا و هم مجبوریم از نقره استفاده کنیم تا برگردیم دیوارها رو هم توضیح بدیم که دیوارهای عمودی و افقی، علاوه دیوارهای عمودی و افقی حالا هر دو اینا رو چطوری باید بزنیم. دوستان با ما باشید همراهان، ما داریم وارد دخمه غار دوم میشیم، یعنی غاری که هیچ گونه پیدا نیست و بسیارم وحشتناک هستش. تاریکی مطلق، به دنیای باستان خوش آمدید. اینجا تاریکی مطلق هستش عزیزان و خیلی چیزه، خیلی سینه‌خیز و رو دست و پا با سینه‌خیز و به سختی باید ورود پیدا کنی به این مکان فوق باستانی. یعنی احساس میکنم دوستان اینجا 100% پلم بود از دوران باستان، چون نم خیلی زیادی تمام در و دیوار نم هستش و پر از خفاش. یعنی راحت میشه گفت شاید غیر قابل باور باشه ولی نیم متر اینجا کود خفاش، صدای خفاش رو میشنوید و اینجا رو اینا همه کودای خفاشه. منطقه پر از کود و خفاش و سقف غارا ببینید چقدر بلنده. این غاریه که اگه یه لحظه دوستان الان ما چراغوهامون رو خاموش میکنین ببینید تاریکی مطلق یعنی چه دوستان. یعنی یه لحظه این تاریکی مطلق اینجاست، یعنی غار دوم که ما الان با سینه‌خیز وارد شدیم دوستان و پر از خفاش و بسیارم طراحی بدنه جالبی داره، بدنه صاف و صیقلی هستش، بسیار خنک هستش، تو دل تابستونه ولی اینجا شاید هوا 2-3 درجه بالای صفر باشه. ما الان شروع میکنیم به آنتن زدن هم رو طلا هم رو نقره. این تپه‌ای که اینجا مشاهده میکنید به شکل تپه موریانه تو آفریقاست، نه این تپه چیزای خفاشه، کودای خفاشه که روی هم جمع شده. یعنی ببینید این دنیای تاریک چقدر خفاش ها به خودش جذب کرده که این همه کود خفاش در اطراف. حتی یه تپه دیگه هم دقت کرده باشه اینجا هست، یه ورودی هم اونجا هست که دیگه کی میدونه اون ورودی کجا میره. اینا فقط هیچ دستگاه قدرت نداره مگر دازیم. ما الان اولین کاری که میکنیم میایم رو همین تپه‌ای که خفاشا درست کردن با کودشون و یک
ردیابی و یه نقطه ردیابی دقیق وسط این دخمه‌ای که تو غار دومه. حالا این شاید بره تو غار سوم و چهارم. دوستان اینجا رو داشته باشید. رو خوراک نقره این ورودی اتاق اگه دقت کرده باشید چیزی به ما نداد. بلند میشیم، وجب به وجب میزنیم. اینم یکی، اینم دو. اینجا تو محیطای اتاق، محیطای غارهای سربسته تو در تو میلیمتر به میلیمتر، متر به متر باید بزنید. یعنی اگر 8 جهت اصلی تو مرا بیرون میزدید، اینجا باید 10 15 تا جهت 16 جهت بزنید. بین هر دو جهت یه جهت دیگه هم بزنید. ببین دوستان، بازم رو نقره به شدت صدای خفاش میاد اینجا. خب دوستان، اگه دقت کرده باشید و ما بتونیم ورودی رو با دوربین نشون بدیم که ما از کجا اومدیم داخل. دوستان نور رو کم کنیم، نور چراغ رو ردش کنیم. الان مشخصه یه کورسوی نوری هست. حالا ما میایم جلوتر که شما ورودی که اینجا بگیریم، یعنی ورودی که الان نور رو دوباره کم میکنیم، نور چراغ رو که نباشه، تا با دوربین بتونیم ببین ما چقدر سینه‌خیز از غار اول اومدیم به غار دوم و غار دوم هم راهروهایی داره به خدا میدونه. غار سوم، غار چهارم، این دیگه بمونه. ما این ورودی هم یه دستگاه میزنیم، چون به اصطلاح اینا میگن پله های ورودی. ما رو پله ورودیمون هم یه دستگاه میزنیم عزیزان. رو نقره نداریم، چون ما داریم الان فقط کار رو نقره عیار بالا تست میکنیم. پایه های ورودی خیلی مهم هستن دوستان. پایه های دهنه های ورودی، این یه پایه است، این یه پایه. این پایه ها را جدا میزنید، مثل ستون میمونه. هر آن احتمال هست چیزی بغلشون پنهان کرده باشن. خب ما یکم رو به خود دهنه میزنیم و اینجا پرونده فلز نقره رو میبندیم. دوستان با ما همراه باشید تا فلز طلا رو هم اینجا تست کنیم. دوستان نکات کلیدی هستش، ریز کارا بگیرید. عزیزان اینم دنیای خفاش، نمیشه بشماریشون. خیلی دل جرأت میخواد بیای توی غار. حالا اینا که میگن نمیدونن لونه خفاش چیکار کرد و چیکار نکرد، بماند دروغ بودن حرفشون یا 100% راست بودنشون، من نمیدونم. ما که چیزی اینجا مشاهده نمیکنیم. این هم 1,000,000 خفاش اینجا در حال ترددن، ولی رو چیز صوتی که حرکت میکنن اصلا به ما نمیخورن. ما راحت الان رو 1,5 متر 2 متر کود خفاش اینجا وایسادیم و خیلی هم دل جرأت میخواد به چنین مکانهای قدم بذاریم. دوستان ما تعویض خوراک رو انجام دادیم. همینطور که میبینید از طلا داریم 18 عیار، ولی حجم بالا. ما خوراکمون رو جایگذاری میکنیم و چیزی که خیلی مهم هست دوستان، اگه دقت کرده باشید، حالا جاچراغ‌های پهسوز هست. همینطور که میریم بالا توی راه پله، این یه راه پله است. ما اینجا رو یکی میزنیم. دوستان میبینید که برگشت آنتن داریم. یکی هم اینجا میزنیم، بازم برگشت آنتن. اینا همه مباحث چیز هستش، مباحث توضیحی و آموزشیه. ببین دوستان ما روبروی هر دوتا اینجا وامیستیم، دوتاشا میگیره. خب اینجا هم هیچی، اینجا هم هیچی. دوستان اینجا هم هیچی. یه اتاق ورودی اینجا داریم، نمیدونیم دخمه است چیه و به کجا میره. حالا یه نوری بندازیم اگه دوستان اجازه بدن. آره ببینید دوستان یه اتاق هم هست که یه ورودی هست که مستقیم پیش میره. حالا تا کجای دل تاریکی نمیدونیم. ببین اینجا هم چیزی، هیچ دستگاهی توان نداره اونجا رو اسکن کنه. ما در ورودی وایسادیم با دازین راحت یک جای کامل بسته رو داریم میزنیم. دوستان حالا یه اجازه بدن
ما یه اتاق هم پایین داریم، اونم یه رد بزنیم رو طلا و بریم برای آموزش های بعدی. دوستان یه اتاق هم ما اینجا داریم. یه دقیقه اینا این اتاقا را راحت ازشون نگذرید. ببینید حالا ببین عزیز، اینجا هم چیزی نیست، اینجا هم هیچی. دوستان عزیز اگه دقت کرده باشید ما رو نقره زدیم، چیزی به ما نداد. این ورودی که اینجا میبینید تو این دنیای خفاش که اصلا اومدن درونش، خیلی واقعا دل و جرأت میخواد و باید یکم نترس باشه تا بیای داخل. اینا اگه یکم زاویه نور بدیم و پایینم بگیریم، پایین ورودی ها ببین یه ورودی هست تا دل تاریکی پیش بره. ما یه دستگاه اینجا میزنیم دوستان. بله دوستان اگه دقت کرده باشید به صورت، ببین همونی که گفتم توضیح دادم، سرعت واکنش دستگاهمون آنچنان قدرتی نداره. خوراکمونم طلا هستش دوستان. ما داریم رو خوراک طلا زدیم، اسکن کردیم، چیزی نبود. الان مثل این که اینجا یه آمار کوچیک ما داد. ما پله ورودی رو میزنیم در ورودی. ببین در زمان باستان کار طوری بوده که اجناس باستان اگر درون غارم بودن یه عده اعتقاد داشتن که تو پله ورودی غار باید پنهون کنی، چون اگه دزدی، سرقتی یا یه لشکر مثلا دشمنی چیزی حمله میکرد مستقیم میرفتن داخل. اینا جنسا را ورودی بعضی اعتقاد دارن از در ورودی قایم میکرد، پنهان میکردن که کسی متوجه نشه. الان ما با این دستگاه این لبه ایوری رو زدیم، پای ایوری غار چیزی به ما نداد، برگشتیم مسیر عوض کردیم. دوستان یک فلز بسیار شاید کوچک، ببین من دارم حرکت میکنم دستگاه ها ول نمیکنن، یا من دارم با بدنم حرکت میکنم سمتی، دستگاه آف کردن رو. ما یک جنس کوچیک زرد تو اون قسمت 2.5 متر 3 متر جلوتر اونجا داریم، ولی چون طبق محاسبات و طبق تجربه حقیر دیگه کارمون به او حد رسیده که تشخیص بدیم، چون متوجهم حجمش کمه. من همینجا میدونم کجاست، دقیقا سمت چپ ورودی سوم غار میفته، ولی من بهش دست نمیزنم، اونجا باید باشه. یعنی تو دقیقا از جایی که ما اینجا آنتنامون به هم میاد، دوستان دقت کنید سرعت آنتن در او حد نیست که من بخوام روش. ببین الان دهنه آنتن به من میگه چی؟ شما دهنه آنتن محاسبه کنید، ببین بینش 4 سانت 5 سانت 3 سانت، حالا متغیر 4 5 سانت فاصله است. وقتی 4 سانته یعنی شما 3 متر جلوترتونه، 4 متر جلوترتونه. من همینطور که دقت میکنم فکر کنم از سمت چپ اون گوشه هر چیزی هم هست رو سطحه، چون من اینجا جای عمق زنی ندارم، ولی طبق کنش دستگاه متوجه میشم که هر چیزی هست. دوستان اگه نور رو بدین دقت هم کرده باشین اتاقه تا کجا میره، یعنی راحت اگه بخوای سینه‌خیز شاید وارد یه دنیای دیگه‌ای بشی. ولی جنس ما همین در ورودی سمت چپ، بغل این سنگ سمت چپه، بر اساس کنش و واکنش دستگاه و سرعت آنتنگیریمون اینجا برای ما چیز نیست که بخوایم اینا دستی بهش بزنیم. با ما باشید برای پارت های مهم دیواره های بیرونی و جاهای دیگه. دوستان این ترک هایی هم که تو دهنه غار هر جا میبینید اینا را فراموش نکنید. اینا را اگه دستگاه هم زدین شما باید ریز با چراغ‌قوی قوی بگردید که نکنه مهره قیمتی، سنگ قیمتی درونشون باشه. ببین الان من دیوار رو زدم دوستان، ببینید با خوراک طلا. همینی که من برمیگردم دوباره چی؟ خود غار، ورودی غار تو اتاق سوم با سرعت پایین میگیره، سرعت شلاقی من میخوام که نمیگیره. با ما باشید دوستان. گلم ما داریم از دل تاریکی این غار دوم میایم بیرون. غار دومی که شاید غار سوم و چهارم هم پشت سرش باشه. دوستان این غارا بیشتر متعلق به زمان مادها، ایلامی ها، هخامنش، سلوکی، ساسانی
چی اشکانی و ساسانیان هستش. دوستان اینجا با خیلی دقت کنید، دلو نزنید به دریا. اینجا به راحتی آدم تو دالونای غار گم میشه، نه اینکه سر بندازید پایین بگی یا علی بریم جلو. نه، با دقت برو جلو و شاید 2-3 روز هم طول بکشه. با برنامه‌ریزی برو جلو که آسیب نبینی. اینا هم پر از این نوع غار پر از اجناس باستانی هستن. همینطوری که ورودی غار رو داریم الان میبینیم به این گستردگی و دارای اتاقی. ما الان درون اتاق غار اول هستیم. رفتیم تو غار دوم با دنیای میلیون ها خفاش اونجا و دنیایی از حکاکی های جاهایی که چراغای پهسوز کار گذاره و چندین ورودی داشت که ما دیگه اونجا به دلایل خلاصه این که حفظ بشه و مشکلی برای دوستان خودمون پیش نیاد اقدام به جلو رفتن نکردیم. با ما باشید دوستان. همراهان گلم، ما الان خوراک طلا داریم. این بحث آموزش دقت کنیم. ما تو منطقه باستانی، ما الان این دخمه رو میبینید اینجا، حالا جای ورودی 2 تا 3 تا بالا همه، ما اینو میزنیم با طلا. ببین دوست من، ما اینو میزنیم. ببین عزیز من، هیچ جوابی ما اینجا نگرفتیم. حالا بحث آموزش هستش. ما یه قطعه طلا میذاریم داخل، یه قطعه طلا هم برای خوراک نگه میداریم. ببین عزیز، ما الان خوراک طلامون اینجاست. من بیام اینجا، الان من 100 متر 500 متر جابجا بشم. این بحث آموزش هستش. من الان اینجا بزنم، ببین چطوری رو این چنگرم طلا قوه. حالا اگه من چند سانتی زاویه ما عوض کنم، بازم برگشت آنتن داریم. دوباره اینجا هم همینطور. حالا نه اینکه بری این ور تو جنوب غربی وایسی خیال کنی بهت نشون میده، نه عزیز، باید تو محدودش باشی. بعد یه موضوع، شما وقتی میاین جلو آنتن میزنید، جنسی درون صخره باشه، ببین عزیز من، اگه جنس اینجا باشه اینجا باید قفل به شما بده. ولی وقتی جنس درون قاره، ببین با دلیل طلا رو مشاهده میکنید زیر چیزمون، زیر ضربه در، یعنی طلا الان دقیقاً زیر ضربه در اینجاست. ببین ضربه درمون تو دل صخره از ضربه در اول، یعنی هر چی ما بریم جلوتر قفل سینه میکنه، یعنی چون صخره است مزاحمه. حالا این یه موضوع، اینا تو پارتای بعدی توضیح مفصل تری میدم. دوستان اینو داشته باشید که اگر جنسی درون صخره باشه، آنتن‌های شما میاد تو صخره قفل میکنه، عقب قفل نمیکنه که آمار به شما بده بگی شما مثلا این محدوده رو باید بزنید. نه عزیز، وقتی آنتن درون صخره نزدیک به خود صخره شروع به ضربه در کرد، یعنی جنس شما درون بافت صخره، حالا غار هست، دیواره عمودی هست، هرچی هست، این در ذهنتون دوستان باشه. موضوع بعدی هم دوستان، دیوارهای عمودی غارها و دیوارهایی که چیزن، این بحثای مهمیه. اینا هم میتونید آنتن رو به رو بزنید، ولی بهتر اینه که آنتن اوریب بزنید. میرید اون گوشه اوریب، نه ماماس باش، اوریب یعنی یه طوری که تو زاویه مثلا 30 درجه وامیسی گوشه میزنی، اگه بود میای رو به رو میزنی. پس 2 تا آنتن اینو میزنی. دوستان امیدوارم این ویدیو هم قابل قبول شما عزیزان باشه. با ما باشید عزیزان. به آخر این پارت رسیدیم، ولی دوستان نکات بسیار کلیدی، نکات بسیار مهمی داریم که طی آموزش های پشت سر هم طوری آموزش میبینید که مو را از ماست بکشید. اینا بهتون قول میدم، یعنی رو 100% نه 1000% حساب کنید که هر چیزی هست از دل سنگ، از دل غار، از دل چشمه آبای زیرزمینی، همه رو میتونید بکشید بیرون. مانا و پایدار باشید. پارت بعدی هم پارت بسیار مهمی است. دوستان کلیپ ها رو خیلی دقت کنید روی چیزایی که ما میگیم. ممنون. مانا و پایدار.